آیا بازم جنگی در راهه که بیت کوین اینطوری بی معطلی فقط داره به سمت پایین حرکت میکنه یا خیر؟ من مونا قوانپور هستم. امروز 3 جون 2026 ساعت 7 و 6 دقیقه است. بریم سراغ تحلیل بازار کریپتو که شامل بیت کوین، دامیننس ها، اتریوم و توتال 3 میشه. خب اون چیزی که دیروز راجبش صحبت کردیم، من 2 تا انتظار داشتم. بیشتر انتظار داشتم سناریوی قرمز رنگ اتفاق بیفته، یعنی قیمت به سمت بالا بره، که این اتفاق نیفتاد و در نهایت هم حدسم این بود که کمی قیمت بالا بره بعد به سمت پایین حرکت کنه. اون کمی رو به ما نداد و به سمت پایین حرکت کرد و داریم میبینیم که خیلی پرقدرت، خیلی با عجله داره میره سمت حمایت هایی که توی مسیرش از خیلی ها رو شکسته و داره میره سمت این حمایتی که اگه یادتون باشه گفتم یه نقدینگی زیادی روش مونده و به نظر میاد که باید از اینجا حالا به سمت بالا حرکت بکنه. یعنی چه اتفاقی میفته؟ اینم بگم با توجه به شرایطی که داریم میبینیم، با توجه به حرکتی که داره انجام میده، اگر قرار باشه حرکت روی بالایی هم ببینیم، شاید خیلی حرکت پرقدرت و پرشتابی نباشه. یعنی چی؟ امروز من فکر میکنم که دیگه باید به این ناحیه یا نهایتاً بذارید یه نگاهی به قبل هم بندازیم. خب ما اینجا یه ناحیه تسویه‌ای رو داریم که اینا رو که رد کرده هیچ، برسیم به اینجا. الان رو ناحیه حمایتی اینجاست و یه دونه پایین تر. خیلی خوب، تا حوالی 62,000 و تقریبا 500-600 احتمال پایین اومدن داره، ولی با توجه به اینکه RSIش الان رو عدد 11 و 39 11 ممیز 39، یعنی دیگه خیلی اشباع فروشه، احتمال داره که از همین جاهایی که هست، همین ناحیه‌ای که می‌بینیم، بیاد تا این ناحیه به سمت بالا حرکت بکنه. تا کجا بره بالا؟ من فکر نمی‌کنم دیگه بیشتر از $70,000. تازه $70,000 هم به نظرم خیلی زیاده براش اگر بخواد برگرده و از دید من این حرکت محتملیه که بیاد تا حوالی 65,000 65,250 و بعد شروع کنه به حرکت رو به بالا. تارگت های اولیش هم طبیعتاً 67,280 خواهد بود و بعد از اون 69,380 رو داره و اگر دیگه خیلی خیلی موفق پیش بره بیاد تا $70,000. خب این نواحی که از دست رفته رو من پاک میکنم که دیگه کاری به کارشون نداریم و میمونه اینجاها که طبیعتاً نواحی مهمی برای ما هستند. سناریوی اصلی که من انتظار دارم این هست اگر قرار باشه اتفاقی بیفته، این حرکت های هیجانی انگار که داره پیشخور میکنه یه سری خبرها رو، انگار که قرار اتفاقی بیفته. خب دیشب یه سری تبادلات موشکی بین ایران با کشورهای دیگه بوده، برای همین من فکر میکنم که ما باید به این قضیه توجه بکنیم. احتمال داره که حتی این حمایت رو هم از دست بده و اگر قرار باشه این حمایت رو از دست بده، حمایت بعدی ما میشه حوالی 63,000 تا، یعنی از همین جا دیگه بخواد یهویی شروع کنه به سمت پایین اومدن و بعد از اون دیگه 59,000 تاست. من بعید میدونم که یه سره بخواد بیاد تا 59,000 تا. فکر میکنم که پله‌ای اتفاق بیفته، یعنی احتمالاً بیاد اینجا یه حرکت برگشتی بعد بخواد یه همچین کاری بکنه. این سناریوی بهتری براش میتونه باشه و میگم با توجه به وضعیت RSI که دیگه خیلی در اشباح هست، فکر میکنم که حرکت رو به بالا منطقی تره. خب بریم سراغ دامیننسش که دامیننسش از خود بیت کوین بیشتر
عجله داشته برای ریختن و پایین اومدن، همین نشون میده که خب نقدینگی داره ازش کامل خارج میشه که دامیننسش رو هم به همین راحتی از دست داده. تا 58 ممیز 45 پایین اومده و بعد یه برگشت رو به بالایی رو داره تجربه میکنه. دامیننس اگر خیلی برگرده بالا به نظرم تا 58 ممیز 83 نهایتا 58 ممیز 98 و بعد باز دوباره احتمال اینکه به سمت پایین حرکت کنه هست. خیلی وقتا منتظر این پایین اومدن دامیننس بودیم که یه آلت سیزنی ببینیم، یه اتفاق اساسی ببینیم، ولی خب میبینید که الان زمانی داره میاد پایین که اصلا هیچ اتفاقی نمیفته. سرمایه ها بیشتر به نظر میاد که داره از بازارهای پر ریسکی مثل بازار کریپتو و اونس جهانی طلا خارج میشه. خب طبیعتاً دامیننس تتر برنگشته پایین، تحلیل دیروز هم به خطا رفته، همینطوری داره پرقدرت به سمت بالا حرکت میکنه. خیلی از مقاومت های سر راهش رو هم رد کرده تا الان در واقع برسه به ناحیه فعلی که درش هستیم. اینجا احتمالا نزدیک همین ناحیه بشه که میشه حوالی 8 ممیز 475. این یعنی که خیلی تتر نقد هست، الان هم رو ناحیه مقاومتی هست. ممکنه که یه برگشت کوتاهی اتفاق بیفته، ولی هنوز تاییدیه های برگشتی ما نمیبینیم. نه رو چارت بیت کوین تاییدیه برگشتی قوی میبینیم، نه رو چارت دامیننس تتر. اتریوم چی؟ خب اتریوم هم رسیده به یک حمایت خوب، یه حمایتی که حالا جا داره که حتی تا حوالی 1940 میخوام این چیزی که داریم میبینیم اینجاست، عقب‌تره. اوکی. جا داره که تا 1731 هم پایین بیاد، خصوصا که در اتریوم هم ما هنوز هیچ برگشتی نمیبینیم، یعنی بیاد کلا این سطحی که الان روش هست رو پر بکنه و بعد حرکت کنه به سمت بالا. فعلا واگرایی ها و چیزایی که دیدیم هیچ کدوم عمل نکردن، بیشتر از هر چیزی داره حرکت میکنه به سمت پایین و انگار همه بازار دارن نقد میشن. اتریوم هم اینجایی که هست گفتم تا 1731 ممکنه که پایین بیاد، بعد یه برگشت رو به بالایی رو ازش ببینیم. ستاپ معاملاتی امروز داریم، تا برنگرده بالا و به نواحی مقاومتی نرسه نمیتونیم ستاپ معاملاتی بدیم. الان وارد پوزیشن سل شدن روی نواحی حمایتی خیلی کار پر ریسکیه. یعنی من ترجیحم اینه که وقتی برگشت بالا بررسی بکنم ببینم کدوم نواحی هست که میتونه به ما ورود بده برای نزول. و اما توتال 3 که تمام حمایت ها رو داره رد میکنه و پرقدرت به سمت پایین داره حرکت میکنه. سر راهش طبیعتاً 702 رو داریم و بعد از اون حوالی 698 رو داریم. به نظر میاد که توتال 3 هم میتونه بیشتر از اینها پایین بیاد. اگه نگاه کنید وضعیت RSIش هنوز به بیت کوین و اتریوم نرسیده، بنابراین درسته آلت کوین های مدت احتمالاً کمتر از بیت کوین و اتریوم حرکت داشتند، ولی من فکر میکنم که هنوز جا داره که پایین تر هم بیاد. برای پوزیشن باز کردن دوستان جایی که هستیم بسیار ریسکیه، چه توی بیت کوین چه توی اتریوم و احتمالاً آلت کوین ها بسیار جای ریسکی هستیم برای اینکه بخوایم پوزیشن سل باز کنیم. برای پوزیشن بای هم تا تاییدیه قوی نگرفتید وارد نشید لطفاً. میتونیم الان من میتونم بهتون بگم یه استاپشو بذارید 64680، تارگت ها هم بشه مثلا 67434 و 69320 و اینا رو میتونم بهتون بگم، ولی فایده نداره، خیلی ریسکیه چون تاییدیه برگشت ما نداریم، هر لحظه ممکنه اون استاپ از بین بره.
خیلی باید الان صبوری بکنیم تا یا قیمت برگرده روی نواحی مقاومتی که گفتم اگر برگرده میبینه و اونجاها تاییدیه بگیریم برای نزول، یا اینکه وایسیم برسه به یه حمایتی تاییدیه قوی برگشت به سمت بالا به ما بده و بعد اون موقع پوزیشن بای بگیریم. ترجیحاً فعلا صبوری بهترین راهکاره. اینا تحلیل و دیدگاه منه و ممکنه که خطا داشته باشه. شما به من بگید که در طرف درست بازار بودید و الان در سود هستید یا خیر. کامنت فراموشتون نشه، لایک فراموشتون نشه اگر ویدیو براتون مفید بوده. اولین باره که دارید منو میبینید سابسکرایب یادتون نره، چون ما هر روز بازار رو آپدیت میکنیم. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.